سلام بیننده های نازنین، یک بار باز welcome to صدای جوانان امروی سوریا. That's me. دوستان عزیز، امروز میخواستم درباره یک موضوع امرویتان صحبت کنم که بسیار یک موضوع important است و زیادتر نفرها یا هیچ دربارهش گپ نمیزنه یا میگه خب برو it doesn't matter, it doesn't apply to us، یا میگه که oh you know what خوب میکنن whatever. And unfortunately, they have such a twisted view of it that we seem to not realize that we're losing our own rights. که ما حقوق خود از دست میدیم، حقوق زنان را از دست میدیم. که وقت متاسفانه از افغانستان خو ما از دست دادیم، اما در کانادا، امریکا، اروپا که هستیم، و را همچنان از دست میدیم و ما خوشی از دست میدیم، به خاطر که ما یگان دفعه چیزی را فکر میکنیم که غلط است یا دربارش ما باید گپ نزنیم، اما وقتی که ما دربارش گپ نزنیم، وقتی که ما دربارش نفهمیم، اینمی رقم تصمیم میگیریم ما. و متاسفانه it's not good to say, but historically Afghanistan has not had the highest literacy rate. اما حالا که در کشورهای دیگر آمدیم، حالا که آمدیم در کانادا، آمدیم در امریکا، آمدیم یا در اروپا آمدیم، باید است که ما اینمی را استفاده کنیم، اینمی چانس که ما گرفتیم که تحصیل کنیم، معلومات کنیم، learn کنیم، ما باید اینمی را استفاده کنیم و نه صرف برای نسل جوانای خود، مگم همگی، به خاطر که تا که زندگی است، تا که عمر است، ما باید از تجربه گرفته بریم، ما باید یاد گرفته بریم، ما باید امرای زمان باید از ما پیش بریم و ما نمیتونیم بکنیم اگر ما خود همتر پیشرفته فکر کنیم اما خود بخی پس بندازیم. You know what I mean? It doesn't make any sense. خب دوستای عزیز، زیاد پر نمیگم. I'm gonna get straight to it. یک دانه کورت کیس بود. زیادتر بیننده ها شاید بفهمن، یک چند دانه شاید یک کمک معلومات داشته باشه، اما زیاد نه. So I'll go ahead and I'll fill you in on what it is. So این یک کورت کیس بود، یک فدرال کورت کیس بود در کشور امریکا با اسم رو وی وید. رو وی وید که بوده یک کورت کیس بود که چندین سال پیش یک کورت کیس بود که essentially تصمیمش ای بود از خود کورت، از خود قاضی، تصمیمش بود که هر کس، هر انسان، هر شخص که در امریکا زندگی میکنه یک حق داره که پرایوسی داشته باشه و این پرایوسی است که یا مثلا جای اگر میره یا جای در تلفن چیز خود نشته میکنه یا میره پیش دکتر و میخواد که دکتر خود بگه دکتر ما مثلا اینی تکلیف دارم یا اینی تکلیف دارم و کس دیگه نمیتونه پرسان کنه از او دکتر که نفر چی تکلیف داره یا چرا پیشت آمده، به خاطر او رایت پرایوسیش هسته. حالا دوستای عزیز، در یک چند دانه ولایت‌های امریکا که هسته، حالا یک گپ برآمده که میگن که صدق جنین کده نمیتونن خانما، به خاطر که میگن که اینمی رو وی وید که بوده، تصمیمش که بوده، این برای هلت کیر خانما اپلای نمیکنه. معنیش است که وقتی که یک خانم پیش دکتر که میره، ای میتونه هر کس پرسان کنه که این خانم چرا پیش شما رفته یا چی کار کرده etc. و اول کلگی فکر میکرد که بود it was a common thing، اما حالا میگن که essentially میگن که women's rights یا حقوق زن این نیست که بتونه بره پیش دکتر و از دکتر بگوید که ما پیشت به خاطر از اینی پرابلم آمدیم و شما نمیتونین به کس دیگه بگوین، به خاطر که خود دکتر هم یا خودش فاین میشه، جریمه میشه یا جیل میشه و خود دکتر خانم که باشه همچنان وام جیل میره یا وام جریمه میشه. و فعلا ولایت یا شهر تکساس یا خود استیت تکساس گفته که می صدق جنین خانما کده نمیتونه under any circumstances. و این پرابلم چرا است؟ به خاطر که متاسفانه
we don't realize که این صرف برای اونا نیست که they're just doing it for fun, right? بخاطر که وقتی که یک خانم if you speak about it medically obviously من دکتر نیستم اما یک کمک تجربه دارم در health care field و دوستا دارم که دکتر هستن و امروزشون که صحبت کردم یک خانم که از این پروسیجر که میگذره از این اپریشن که میگذره او خانم زیادتر دفعه او را دپرشن میگیره او را زیاد مریض شدیدی میشه تاو میگیرش سرطان میگیره یگان دفعه شاید اگر دیگه دفعه بخواه اولاد آوردن نمیتونه بسیار بسیار پرابلم ها از هر نگاه می داشته باشه و ما فکر میکنیم که یک چیز آسان است یک اپریشن آسان است و این خانم ها کار میکنن and then they're good to go but we don't realize که چقدر این خانم ها را افکت میکنه so not everybody does it just because they do it because sometimes they have to یگان دفعه یگان دفعه فیدس کس یگان دفعه نقصان میشه یگان دفعه کدام تکلیف می داشته باشه یگان دفعه کدام کامپلیکیشن می داشته باشه که خود مادر نمیتونه که اطفال در دنیا بیاره به خاطر که به خودش ضرر میرسانه اما در این گپ هم شهر تکساس کسته یا ولایت تکساس کسته یک استیت است دانه تکساس سری نیسته گفته که خانما در او حالت هم نمیتونن هیچ نمیتونن هرگز که صدق جنین کنن Now that's a problem به خاطر که now they're not just pro-life because they're literally خودم میگن که ما pro-life هستیم حالا pro-life معنیش چی هسته؟ معنیش هسته که ما میخوایم که همگی زنده باشه اما خود مادر که جانش در خطر باشه و نه هم او اولاد میمانه نه مادرش میمانه کجا از او pro-life شد همیشه نفرها میگه که ما pro-life هستیم یا pro-life هستیم مگم فکر نمیکنه که انمی اولاد even اگر like if there's nothing wrong with it اگر در دنیا آمد این چی رقم لایف کوالیتی می داشته باشه به خاطر که میگن که okay you know what just bring the child to life just bring the fetus to life and وقتی که آوردین we'll take care of it میتونید adoption پارتی مثلا دوستان عزیز من براتون بگم right now که on any given day هر روز که باشه در هر روز 400,024 so 424,000 children هسته in the foster care system let me tell you 424,000 و از 4 میلیون اطفال که پیدا میشه هر روز از اونا شاید اگر سالانه 18,000ش اداپت شود دیگه کلش در فاستر کیر سیستم میمانه در فاستر کیر سیستم چی هسته؟ میبخشین دوست عزیز فاستر کیر سیستم ای هسته که مثلا از در یک جای می باشه لیلیه واره و او اشتکه میگیره از یک خانه تا دیگه خانه میبره برامو 6 ماه 8 ماه باز پس میایه باز پس میبره یک جای دیگه باز پس میایه اگر کس انتخاب کرد باز پس میبره essentially همتر میکنه تا که دیگه 18 ساله شد باز بعد از اون میگه اوکی برو دیگه پناهید با خدا یا در یک گروپ هوم مندازه گروپ هوم چی هسته دوستای عزیز من براتون تشریح کنم گروپ هوم یک جای هسته که اون مثل یک لیلیه وارسته یک اورفنج وارسته اما یک جای هسته که هر کس که هندیکپ هسته هر کس که معذوف هسته یا پرابلم عصبی داره یا پرابلم درگز داره هر کس را امروی گروهی اطفالای 18 ساله یک جای میمانن تا که 21 ساله شدن باز میگن خود دیگه you're on your own نه صحیح یا ایژوکیشن میگیرن این اطفالا تا که کلانم شود نه صحیح کدام منتورشپ می داشته باشن نه صحیح دست یک پدر یا مادر سرشان می باشه نه صحیح تربیه می باشه باز اینمی نفرها هستن که زیادتر دفعه یا تکلیف عصبی می داشته باشن یا کدام کار غلط میکنن و در جیل میرن باز اینمی پرو لایفرز هستن نفرها هستن که ما پرو لایف هستیم اینمی نفرها هستن که میگه نه میره اعدام کن خب
از خورترکی که quality of life نداشته باشه انسان، کلان که شما خودتان فکر کنین که چی میشه از این انسان. نه مادر داره، نه پدر داره، نه فامیل داره، نه هیچ کسی را اداپت کرده، از یک جای تا دیگه جای همونطور لول خورده توپ واره، از یک سن تا دیگه سن تا دیگه سن and then that's it and then 18 ساله که شد گفت خب برای دیگه. خود دوستای عزیز، ایام است درباره فاستر کیر سیستم و اداپشن کیر سیستم در امریکا و متاسفانه در کانادا it's no better. اما زیاد نفرا the thing is به خاطر که نمیمانن که ای صدق جنین بکنن خانما، the thing is they're gonna do it regardless. اگر میخواین که they don't want to have the kid، اگر نمیخواین که اطفال پیدا شوه یا این جان خودشان در خطر است، they're gonna do it. یا خودشان میکنن در خانه و یک انفکشن میگیره خودشان میمره، یا میرن در کدام استیت دیگه، در کدام ولایت دیگه این کار میکنن، و یا میاین طرفای کانادا یا طرفای یک جای دیگه اما این کار میکنن. at the end of the day نمیتونین یک کسی را استاد کنین وقتی که یک تصمیم گرفته، وقتی که یک کار میخواد بکنن یا کار میخواین که انجام بدن، نمیتونین رو استاد کنین. Now if you think about it، لاره که پاس کردن که رو versus وید یا reverse کردن و گفتن که نه خانمایی حقوق you know you can't have this right or you can't have that right, whatever the case is. If we really think about it, it's not very effective. این صرف یک چی است که basically میگن که ما در کنترل هستیم. essentially میخواد که امی government است بگه که ما سرطان کنترل داریم. at the end of the day that's what it is. در ولایت که ما هستم ontario ما یک law داریم called PHIPAA یا Patient Health Information Privacy Act. یا این یک act است که essentially this also protects patient health rights. خب for example در کانادا اگر ما برم پیش یک دکتر و بگویم اوکی دکتر صاحب ما اینجا آمدیم، اینی نام هسته، اینی نمره هلت کارت هسته، این فون نمبر هسته، اینجا آمدیم چون که مریضش کردیم برای ما دوا بتین، و یک کس دیگه کدام دکتر دیگه باشه بیایه بگویه که برای ریزش کدام دوایی را دادی. او دکتر نمیتونه از او هیچ انفورمیشن بگویه، نمیتونه نام بگویه، نمیتونه تلفن نمره بگویه، هیچ چیز را نه. این حالا هر کدام ولایت که در کانادا هست یک قسم می رقم لا داره، یگان دفعه نامشان تغییر میده، و یک چندان ولایت در امریکا که هست او هم یک می رقم لاز دارن، مگم صرف به چی است فدرال نیست، در کل امریکا نیست یا در کل کانادا همچنان نخواد فکر کردم که باشه. اما این یک لای سپسیفیک است برای patient health information و امریکا که است میگه که امی رو versus وید که بوده یا رو وی وید که بوده، امی کورت کیس که بوده the right to privacy گفت که privacy میتونین داشته باشین، اما وقتی که it comes to healthcare privacy نمیتونه. so اگر میخواین که او رقم privacy داشته باشین از اول باید میگفتین، از اول باید از specify میکردین که that's the healthcare that you want. و what can we do about it؟ ما میتونیم که برای سناتور خود بنویسیم، میتونیم برای member of parliament خود بنویسیم که you know what we need rights like this، بخاطر که ما که آمدیم از یک کشور آمدیم که فعلا زنها حقوق ندارن و minorities خود دیگه هیچ پرسان هم نکنیم، و پس در می رقم یک حالت آمدیم که حقوق خود ما زست میتیم و هیچ حالا که میتونیم ما دربارش صحبت هم کنیم، میتونیم که دربارش صدای خود بکشیم و بگویم به سناتور خود، برای member of parliament خود که you know what no we need these rights, we need to be protected. ما نمیکنیم به خاطر که میگیم نه کشور ما نیست، نه کشور but at the end of the day انمی کشور ماست. در اینجا ما آمدیم زندگی کردیم از 5 سال یا 10 سال یا 20 سال یا 50 سال، هر چیز که است وطن است 100%. مگم چیزی که در وطن ما فعلا شده میره
ما نموره میمانیم که پس دمی خانه نو خود شوه باز ما میگیم نه بر ما غرض نیست برای دیگه نداره بر ما غرض است چون که انمی خانه ماسته نمی خانه نو ماسته انمی کشور نو ماسته و at the end of the day one day or another ما خود ما را افکت میکنه شاید امروز نکنه شاید سبا روز نکنه but we have to remember we're gonna have kids one day our kids are gonna have kids one day یک از رایت تنها از ابورشن یا صدق جنین نمی باشه یک روز نه یک روز درباره یک کدام پرابلم یا مشکلات دیگه می باشه و میگه you know what یام specifically covered نبود اما باز او که ما را افکت کنه then at that point we want to raise our voices we want to get up we want to say oh you know باید از اینجا کاناداست یا اینجا امریکاست اینجا باید ما حقوق داشته باشیم باید از ما حق داشته باشیم اما پیش از پیش که ما اتکار نمی کنیم که where we save ourselves then how do we expect to go further and you know have any of this protected for us if we choose not to protect it ourselves now because it doesn't affect us و این بسیار یک تاپیک امپورتنت بوده دوستو عزیز امروز به خاطر که ما فکر میکنیم که نه ایره در دست جوانان بانین ما هیچ whatever you know کلان سنایتر فکر میکنه خوردا فکر میکنه که نه you know what it has nothing to do with us who cares but then at the end of the day ما کل ما از می وقتی که 18 میشیم در می کشور تا که فوت میکنیم we're still citizens of this place و we still count vote که میکنیم ما tax که میدیم هر کار که میکنیم برای می کشور میکنیم so at the end of the day چرا فکر کنیم که نه در دست کس دیگه میره بان نه بان که کس دیگه تصمیم میگیره نه بان که کس دیگه ما درباره از دیگه نمیزنیم این شرم است یه طرف و فکر کنیم که چندین خانما یک پرابلم کدام وقت داشته in their like married life یا in their pregnancy I should say وقتی که حامله دار بودن زیادتر خانما یک پرابلم می داشته باشن که sometimes باید است که abortion کنن sometimes باید است که وقتی که miscarriage for example نقصان که می داشته باشه باید است اونمو like اولاد or I guess the whatever you want to call it the fetus because technically هنوز اولاد نشده fetus تا باید بکشه even Islam تا 3 ماه اولا میمانه in certain circumstances اما the state of Texas for example says no so that being said if we want to talk about it as نگاه اسلامی even as نگاه اسلامی it's allowed in certain circumstances اما we don't want to think of it like that because we think نه گپ بد است یا گپ خراب است و ما چیزی نمیگیم یا چپ خودم میگیریم به خاطر مردم چی فکر خواهد کرد well you know what مردم are just like me and you ما خودتان مردم هستیم if you think about it we are what makes up مردم and if we don't worry about what مردم has to say we worry about protecting our rights because at the end of the day what this is it's an attack on minorities چی است minorities by definition یک چی است که کمیاب باشه for example نفرای سیاه یا minorities میگن نفرای aboriginal اولا که اینجا زندگی میکنن پیش از سفیدا که اینجا آمده اونا رو minority میگه دخترها را خانما را نفرای که جلدش سفید نباشه اونا رو کلشان minorities گفته میشه minorities معنیش که کمیاب باشه یا کمتر باشه و وقتی که کدام تصمیم میگیره و it's not important essentially به خاطر قدرشان نیسته اما ironically think about it از نفرای سفید از white male که چقدر زیاد است اما هنوزم اونا را minorities میگه and this is an attack on minorities به خاطر که again like I said government میخواد که شما رو بفهمانه که یا کنترل داره سرتان یا میتونن که هر چیزی که به دلشان باشه سرتان قبول بکنه و شما هم همچنان میگین خو اوکی و به خاطر میگین خو اوکی به خاطر که ای شاید صحیح معلومات نداشته باشین یا شاید از شرم یا فکر کنیم که او
این گپ خراب است یا این موضوع خراب است، دربارش ما فکر نمیکنیم، دربارش ما گپ نمیزنیم، این تابو است بر ما. And this is why I'm here. از مو خاطر ما میایم دمی پرده تلویزیون امروز شما صحبت میکنم، شما را یک کمک معلومات میتم و شما را ما انکورج میکنم، ما تشویق میکنم که شما هم ریسرچ خدا کنین، شما هم درباره از این موضوع یاد بگیرین و خدا پروتکت کنین، حقوق رایتس تان پروتکت کنین و اولادایتان یاد بتین و مادر پدرایتان هم یاد بتین همچنان، بخاطر که وام امپورتنت است، وام یک functioning part of the society است. So what اگر انگلیسی از و یک کمک قوی نباشه یا یک کمک older باشه، so what? At the end of the day, they're still citizens here in Canada and America. They're still functioning parts of society, and we still have to teach them. Because like I said earlier, we're all part of the society, and we learn. We learn until the day that we die, we have to learn. And if we don't teach each other, then what's the point? Because we come from a country with a very, very, very unfortunately low literacy rate, especially for our women. And now we have no women's rights. And now we're living in a country where we have all of the rights that we possibly can, but they're taking them away from us one by one by saying it's not specified or it's not clear or it's this or it's that. They're making one excuse or another. And instead of educating ourselves, instead of raising our voices the way that we should, we're just kind of pushing it under the carpet because, oh my God, what will others say or what will others think? Well, unfortunately, Imrose, this is the problem. Imrose, it's an abortion thing, and of course, they knew that this would create a problem. They would say, you know what, یک نفر از نگاه اسلامی را میبینه، یک نفر از این نگاه را میبینه، یک نفر فکر میکنه this is killing a child, which technically it's not. It's not considered a child anyway. But regardless of the point, میفهمن که مردم بین خود جنگ میکنن و وقتی که بین خود جنگ میکنن فکر نمیکنن که می گورنمنت چی کدر ایسته و چی میخواه که بکنن. So that being said, think about your future rights and definitely make sure to educate yourselves fully before you make a decision and then raise your voices on it. میفهم که وقتی که در Instagram for example من نشته کرده بودم که what do you guys think of Roe versus Wade. صرف Roe versus Wade یا Roe V Wade ای کورت کیس بوده. من هیچ درباره ابورشن نشته نکرده بودم، هیچ درباره صدق جنین نشته نکردم و اقدر کامنت ها گرفتم که they were all over the place. یک نفر میگفت میخوای اشتکار بکشی، میخوای اتر بکنی and the other person was like it's a women's issue, men should stay out of it. و فکر نکردن که no necessarily ای ضرور نیست که اگر میخوایی که rights داشته باشی که بخوایی که اطفالا را بکشی خدا نخواسته. Like that's not how it is. There are certain situations in which you have to make that decision, or sometimes you don't even have to make that decision medically, it's needed. But the point is, you have to be able to have the right to do so. You have to be able to have the right to make that decision. And how can you have that right when those rights are being taken away from you, essentially, for one reason or another? خب دوستای عزیز، ایام بود برنامه Roe versus Wade and the effect on diaspora. Of course میخواستم درباره ازی یک کمک شما رو معلومات بدم، اما این برنامه رو یک کمک کوتاه ماندم به خاطر که میخوایم که شما خودتان درباره ازی ریسرچ کنین، خصوصا دوستای و بیننده های عزیز که در امریکا هستین. خصوصا شما من شما را تشویق میکنم که درباره ازی خوب سعی خدا بفهمانین درباره از می کورت کیس، درباره امی مدیکال ترمینولوژیش که است، صدق جنین یا ابورشن که است و خدا بفهمانین، خدا سعی درباره ازی فکر کنین و باز تصمیم بگیرین و باز همراه سناتورتان و ممبرز اف پارلیمنت خود صحبت کنین، برشان نشته کنین و بگویشان که چرا ای برای شما امپورتنت است که ای لارا یا ای قانون چرا رد نکنن، از بین نبرن.
خب دوستای عزیز I'll see you guys next week بخیر